با نام و یاد خدا و عرض سلام و ادب خدمت عزیزان علاقه‌مند به هنر خوشنویسی، هنردوستان، هنرآموزان و هنرمندان عزیزی که در این راه ما رو یاری کردند و همراه ما بودند و آموزش و یادگیری هنر خوشنویسی رو جزء برنامه‌های خودشون قرار دادن. قبل از هر چیز خدای رو شاکرم و سپاسگزارم که توفیق تعلیم و آموزش این هنر رو نصیب این بنده کرد که در این راه انجام وظیفه کنم و در خدمت عزیزان باشم. برای 3 حرفی ها و 4 حرفی ها روشی انتخاب کردیم که در قالب کلمات باشه و دوستان در اتصال حروف مختلف به هم با دیدن اشکال مختلف توانایی بیشتری پیدا کنند. این جلسه آخرین جلسه‌ای که ما اتصالات چند حرفی رو خدمت عزیزان خواهیم نوشت. کلمه تحقیق، صورت کشیده، صورت کوتاه همون کلمه رو به این شکل میشه بازنویسی کرد. کلمه محجوب، کلمه چیست، کلمه ظهر، به 2 شکل نوشته میشه. از راه کوتاه هم میشه استفاده کرد، از راه بلند شمشیری هم همینطور. باز کلمه ظهور، به این صورت. کلمه بهار،
به صورت کشیده و با 2 نوها خدمت عزیزان بازنویسی میکنیم. به این شکل ما از این نوها هم میتونیم اینجا استفاده کنیم. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. عزیزان ملاحظه کردند که در حد بضاعت و امکان و وقتی که در اختیار ما بود، تعدادی از کلمات 2 حرفی، 3 حرفی، 4 حرفی و 5 حرفی رو تا اونجا که ممکن بود نگارش کردیم و توضیح دادیم، ولی با این چند کلمه‌ای که خدمت عزیزان نوشتیم کلمات و ترکیب‌های چند حرفی به پایان نمیرسه. انشاءالله عزیزان با تمرین و ممارست و تمرین همینها رو فرا بگیرند و در ادامه انشاءالله کلمات و حروف دیگر رو هم میتوانند تمرین کنند. انشاءالله که با این چند جلسه که در خدمتتون بودیم موفق بوده باشین و موفق بوده باشید که بهره‌مند شده باشین و بهره‌مند شده باشید از تعلیمات و آگاه شدن به رموز خط زیبای نستعلیق. همانطور که بارها تذکر دادم، در سایه تمرین، ممارست، دقت و توجه به یاری خدا عزیزان میتوانند خطی خوب و خوش داشته باشند. انشاءالله با تمرین و پیگیری این خطوط و مشق از روی اساتید و خطوط زیبا می توانید توانمندی های بیشتری رو هم به دست بیارید. خدایا چنان کن سرانجام کار، تو خوشنود باشی و ما رستگار.
شد.